سلام علیکم دوستان. در این ویدیو برایتان نشان میدم که چگونه اکانت یا حساب اینستاگرام خود را شخصی یا خصوصی بسازیم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین لطفاً سابسکرایب نمایید. بعدا اینستاگرامتون را باز بکنین. زمانی که باز کردین در قسمت پایین بالای عکس پروفایل یا پروفایل آیکونتون کلیک بکنین. بعدا در قسمت بالای سه خطی که دیده می شود کلیک بکنین. در اینجا بالای گزینه اولی گزینه سیتینگز اند پرایوسی کلیک بکنین. بعدا کمی پایین بیاین در قسمت یک گزینه هست به نام اکانت پرایوسی. بالای گزینه اکانت پرایوسی در اینجا کلیک بکنین. زمانی که بالای اون گزینه کلیک کردین در اینجا یک گزینه نوشته است اکانت پرایوت. بالای این دکمه بزنین این رو به طرف بزنین فعال بکنین و بعدا در اینجا بالای گزینه اوکی کلیک بکنین. اکانت ما اکانت بیزنس است، به اکانت پرایوت تبدیل نمیشه. شما از اینجا میتونین که اکانتتون رو به پرایوت تبدیل بکنین اگر اکانت اینستاگرامتون بیزنس نباشد. دوستان به این طریقه شما میتونین که اکانت اینستاگرامتون رو خصوصی یا شخصی بسازین. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.